سال خط خبرها. این تصمیماتی که داریم اجرا میکنیم برای مردم سخت خواهد بود، ممکنه همه پارک ها بسته بشه. محدودیت های تازه در ایران برای مقابله با گسترش ویروس کرونا، دولت میگوید برای حفظ جان مردم از فردا سخت گیری ها بیشتر میشد. کرونا به متراکم ترین منطقه جهان رخنه کرد. دو مورد ابتلا در غزه ثبت شده. دست کم 26 کشته در حمله به عبادتگاه اقلیت سیک در شور بازار کابل، داعش گفته کار آنهاست. سلام، خوش آمدید. من فرناز غازی‌زاده هستم. حسن روحانی در تازه ترین جلسه هیئت دولت ایران گفته که از فردا همه آماده سختگیری‌های بیشتر باشند. از موج بعدی سفرها ممانعت می‌شود و پارک‌ها را می‌بندند. دولت پیش از این گفته بود که حاضر به قرنطینه کشور نیست و از مردم خواسته بود از تردد غیر ضروری خودداری کنند. منتقدان این رویکرد می‌گفتند دولت باید دست به اقدامات جدی‌تری بزند. در 24 ساعت گذشته 143 نفر در ایران بر اثر ابتلا به کرونا جان باختند. مریم افشین گزارش میدهد. امروز رئیس جمهور ابلاغ کردند که سفرهای جدید ممنوع خواهد بود، خروج از شهرها ممنوع خواهد بود. نزدیک به یک هفته از تعطیلات نوروزی می‌گذرد و هر روز بیش از 100 نفر بر اثر ابتلا به ویروس کرونا در ایران جان باختند. در 24 ساعت گذشته 143 نفر بر اساس آمار رسمی وزارت بهداشت ایران. حالا دولت تصمیم به سختگیری بیشتر گرفته. به هر حال این تر تصویب خواهد شد و ابلاغ خواهد شد. این ابلاغ ممکنه یه ذره سختگیرانه باشه، برای سفرها مشکلاتی رو برای مردم درست کنه، از مردم بخواد که سریعتر برگردن به موطن اصلیشون و از سفر زودتر برگردن، سفرهای موج بعدی رو ممانعت کنن. ممکنه همه پارک ها بسته بشه، ممکنه 13 به در مثل سالهای قبل نباشه. مردم باید قناعت بکنن به یک شرایط سختری، چاره ای جز این ما نداریم. امروز هم وزارت بهداشت مثل هر روز آمار را اعلام کرده. تا امروز 27017 نفر در ایران به طور قطعی به ویروس کرونا مبتلا شده و 2077 نفر به علت ابتلا به این ویروس جان خود را از دست دادند و 9625 نفر نیز بهبود یافتند. بیش از 2000 نفر در ایران جان باختند، اما برای بسیاری از مقامات گویا هنوز رعایت نکات بهداشتی به ویژه حفظ فاصله جدی نیست. همین داستان چیه؟ اینا یه کاری کردن، آهنگ داشتن، مردم رو جمع کردن، اینجا بیشتر تجمع کردن. این فیلم را یکی از مخاطبان بی بی سی برای ما فرستاده، دیروز در اهواز. این هم تصاویری از گزارش ایرنا، رزمایش یگانهای جنگ نوین به منظور آغاز عملیات دفاع بیولوژیکی و مقابله با ویروس کرونا در خوزستان. خودروهای مربوط به سپاه یا نهادهای دولتی که با پخش موزیک در شهر تردد می کنند و مردم را دور هم جمع کردند. این هم تصاویر تشییع جنازه حسین اسداللهی از فرماندهان سپاه در روز دوشنبه است که بر اثر کرونا جان باخته بود. سازمان بهداشت جهانی، پزشکان و متخصصان همه و همه بیش از هر چیز از مردم می‌خواهند که در خانه بمانند، یعنی با هیچ شخصی تماس نداشته باشند مگر آنکه مجبور باشند. توصیه اکید این است که حداقل 2 متر از همدیگر فاصله بگیرید. فرض کنید یک جاروی بلند دستدار دستتان باشد. فاصله مناسب آن است که جاروی شما به کسی نخورد. کسانی که بیش از همه نیاز به حفظ فاصله دارند، افراد بالای 70 سال، افراد دارای بیماری‌های زمینه‌ای و زنان باردار هستند. برای جلوگیری از گسترش ویروس، همه باید رعایت کنند که فشار از دوش این افراد که در خدمت نظام بهداشتی و سلامت جامعه هستند کم شود. مریم افشنگ، بی بی سی. پیشتر در گفتگوی با علی حاجی قاسمی، مدیر بخش علوم سیاسی دانشگاه سودرتون سوئد در استکهلم،
پرسیدم چه شد که بالاخره آقای روحانی تصمیم گرفت قوانین را سختگیرانه تر کند؟ حالا مقامات در ایران یا به خصوص دولت پس از مشاهده این که در کشورهای اروپایی که میزان ابتلا واقعی به این ویروس در حال گسترش است، اقدامات بسیار سختگیرانی اتخاذ شده که از درون جامعه، از مردم اروپا هم شروع شده و دولت‌ها دنبال کردند، حالا احتمالاً مقامات ایران یک اعتماد به نفسی پیدا کردند که بتونن از جامعه بخوان که در خونه بمونن. این اقداماتی که امروز دولت داره اعلام میکنه باید از ماه پیش آغاز میشد. یعنی به نظر من تازه رئیس جمهور میفرماین که مردم از فردا باید در خانه بمانند. باید در خانه بمانند. تصمیم قاطع و جدی باید گرفته میشد و الان هم که گرفته شده باید اجرا بشود. این در واقع به سود جامعه است. به نظر من سوال مهم این استش که چرا مردم در ایران این موضوع رو جدی نگرفتن تا کنون و آیا از فردا جدی خواهد شد یا نه؟ البته بسیاری هم میگن که جدی گرفتن و دارن سعیشون رو میکنن، در قرنطینه هستن، حالا عده زیادی هم به سفر رفتن و خیلی ها به اونها انتقاد میکنن، ولی بحث عمده این هست که این یک مسئله جهانی هست و به نظر میاد که همه کشورها دارن با شرایط ذره ذره کنار میان. فکر میکنید که مشکل عمده ایران از چی ناشی میشه؟ چون بسیاری معتقد بودن اگر ایران میخواست یک حکومتی هست که مثل چین میتونست شرایط پلیسی رو برقرار بکنه، چرا نکرد؟ به نظر میرسه که در مقامات ایران اعتماد به نفس کافی در این زمینه وجود نداشته که اگر، چون به این رسیده بودن که میزان بیماری بالاست، میزان گرفتاری به این ویروس در کشور بالاست و اگر دست به اصطلاح اقدام جدیتری بخوان بزنن، بخوان در واقع از مردم بخوان که در خونه‌ها بمونن، مردم این رو نپذیرند، در مقابلش بایستند و در واقع در مقابل حکومت به نوعی ایستادگی بخوام بکنند و چون حکومت میخواست از این قضیه در واقع خودداری بکنه و نظر مسئله با جامعه پیش بیاد، به نظر من جدی نگرفت. ولی الان که داره میبینه حکومت که در همه کشورها این قضیه جدی گرفته شده و مردم ایران هم از طریق رسانه‌ها در جریان هستن که در بریتانیا، در آلمان، در فرانسه این مسئله جدی گرفته شده، در نتیجه با اعتماد به نفس بیشتری حالا با جامعه صحبت میکنن. و این رو نباید فراموش بکنیم ما که در بریتانیایی که 66 میلیون جمعیت داره، پژوهشگران بریتانیایی به این نتیجه رسیدن که اگر دولت این اقداماتی که الان مقامات ایران میخوان اجرا بکنن و در بریتانیا در همین روزها آغاز شده، اگر اتخاذ نمیخواست بشه، 500 هزار نفر در کشور جون خودشون از دست میدادند. یعنی اگر دولت جدیت این ماجرا رو با جامعه در میون میگذاشت و اگر پژوهشگران مستقل در دانشگاه‌های ایران این اجازه رو پیدا میکردن که با مردم در این رابطه صحبت بکنن، به نظر من خیلی جدیتر گرفته میشد از جانب مردم و این سفرهای نوروزی به هیچ وجه انجام نمیشد. کاری که همه ما داریم در اینجا میکنیم و خودمون رو در خونه حبس کردیم برای حفظ جونمون، ولی در ایران این مسئله جدی گرفته نشده به خاطر اینکه همون در واقع عدم رابطه تنگاتنگی که بین جامعه و حکومت باید باشه. علی حاجی قاسمی، مدیر دپارتمان علوم سیاسی دانشگاه سودرتون سوئد از استکهلم، ممنونم از شما. چند خبر کوتاه. تعداد جانباختگان ویروس کرونا در اسپانیا طی 24 ساعت گذشته به 738 نفر رسیده، ببخشید 738 نفر اضافه شده که با این رقم تعداد قربانیان در اسپانیا از تعداد قربانیان در چین پیشی گرفته. نیروهای مسلح اسپانیا مشغول برپایی بیمارستان‌های صحرایی هستند. در آلمان هم پارلمان گفته 170 میلیارد دلار برای کمک به اقتصاد کشور قرض می‌کند. مسئولان کاخ سلطنتی بریتانیا میگویند شاهزاده چارلز، فرزند ارشد ملکه و ولیعهد بریتانیا، به ویروس کرونا مبتلا شده و نتیجه تست او مثبت بوده. طبق این گزارش، ولیعهد بریتانیا که 71 سال است، علائم خفیفی از بیماری نشان داده. سخنگوی شاهزاده چارلز میگوید حال عمومی او خوب است. ولیعهد بریتانیا و همسرش هم اکنون در اسکاتلند خود را قرنطینه کردند. آخرین دیدار شاهزاده چارلز و ملکه 13 روز قبل بوده.
بزرگترین قرنطینه جهان برای کرونا در هند اجرا شده و همه 1,300,000,000 جمعیت کشور باید در خانه بمانند. این وضعیت از نیمه دیشب آغاز شده و 3 هفته ادامه خواهد داشت. در حالی که نارندرا مودی نخست وزیر به مردم گفته وحشت نکنند، اما روشن نبودن دستور ماندن در خانه باعث شده خیلی ها از بیم عدم دسترسی به غذا و مایحتاج اولیه به سوپرمارکت ها هجوم ببرند. هند کمتر از 600 مورد کرونا گزارش کرده، تاکنون مرگی هم اعلام نکرده، اما بسیاری از سازمان‌های جهانی نگران وضعیت این کشورند که جمعیت بالایی دارد و بخش‌های گسترده‌ای از آن فاقد امکاناتند. دادستانی شهر استانبول میگوید در حال تهیه کیفرخواستی علیه یکی از دستیاران نزدیک محمد بن سلمان ولیعهد عربستان و همچنین معاون رئیس تشکیلات اطلاعاتی آن کشور است. این دو نفر توسط دادستانی استانبول به آمریت در قتل جمال خاشقچی، روزنامه‌نگار منتقد عربستان، متهم شدند که پاییز سال 97 در کنسولگری سعودی سلاخی و جنازه اش به نقطه نامعلوم منتقل شد. در متن کیفرخواست از 18 نفر دیگر هم نام برده شده. غزه که گمان می‌رفت به دلیل محاصره و تماس نداشتن با جهان خارج از کرونا در امان بماند، 2 مورد ابتلا به ویروس گزارش کرده. غزه متراکم‌ترین منطقه جهان است و همین نگرانی‌های جدی ایجاد می‌کند. در عربستان سعودی نخستین مرگ بر اثر کرونا گزارش شده. در مصر تاکنون 20 نفر بر اثر ابتلا به کرونا جان باختند، از جمله 2 سرلشکر ارتش. مهتاد فرهمند نگاهی کرده به وضعیت خاورمیانه. این عکس عروس و دامادی زوج فلسطینی در غزه که ساعتی پیش از اعلام قرنطینه گرفته شد، عشق سال کرونا را همیشه در یادشان زنده نگه خواهد داشت. پیش از اعلام قرنطینه در غزه، جز جشن عروسی، جشن دیگری هم گرفته شد. جشن آزادی یکی از اهالی پس از 14 سال از زندان اسرائیلی‌ها و بازگشت او به این باریکه محصور که خودش زندان تازه است. اهالی غزه همین زندانی بودن خود را حصاری در برابر کرونا می‌دانستند، تا اینکه نخستین مورد ابتلا به ویروس کرونا در غزه هم پیدا شد. احتمالاً این ویروس را شماری از اهالی آورده باشند که اخیراً از مصر به غزه بازگردانده شدند. در پی این کشف در غزه نیز مؤذن‌ها سحرگاه امروز ندا برآوردند نماز را در خانه بخوانید. صلوا فی بیوتکم، صلوا فی بیوتکم. در مسجد را هم قفل کردند و رفتند. یکی از متراکم ترین مراکز زیست بشری روی کره خاکی حالا باید حصار در حصار را تجربه کنند. اینجا در شمال سوریه هم همچون غزه خیالشان راحت بود که نداشتن ارتباط با جهان خارج از ویروس کرونا در امانشان نگه می‌دارد، اما حالا اهالی اینجا هم نگرانند. اقدامات پیشگیرانه و آزمایش‌ها آغاز شده. وضعیت خطرناک را سوری‌های آواره در اردوگاه‌ها دارند، نه آنان که در میهن جنگ زده مانده‌اند. اینجا در لبنان، دولت که دل خوشی از پناهجوهای سوری ندارد و مدت‌هاست می‌کوشد آنها را به کشورشان برگرداند، به دلیل رکود اقتصادی اخیر ناشی از ماه‌ها تظاهرات و ناآرامی سیاسی در تأمین امکانات مبارزه با کرونا دچار مشکل است. در کشوری که صنعت ندارد و همه چیزش وارداتی است، ناچار شده‌اند خودشان دست به کار شوند و به تولید بپردازند. اما همه در خاورمیانه از یک سو با کرونا و از سوی دیگر با جنگ و آوارگی دست به گریبان نیستند. بعضی ها هم مثل این خانم در اسرائیل در خانه نشسته و به توتیشان یاد دادند که بگوید نرو بیرون، کرونا آمده. مرتضی فرهمند، BBC.
کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل خواستار تعلیق تحریم‌هایی شده که توان کشورها برای مقابله با شیوع ویروس کرونا را تضعیف می‌کند. او گفته تحریم‌ها علیه ایران تأثیر دسترسی به امکانات پزشکی را محدود کرده. بهمن کلباسی خبرنگار ما از نیویورک خبرها رو دنبال کرده با ماست. بهمن، میدونیم که این موضوع از اون موضوعهای بسیار جنجالی هست، خیلی ها نظرات موافق و مخالفی دارند، استدلال چی هست از طرف کمیسر عالی؟ ها میگن که فشار تحریم ها بر اساس گزارش هایی که خود کمیسیون یا در گذشته هم تهیه کرده مشخصا بر سیستم بهداشت و درمان کشورها تاثیر گذاشته، از جمله ایران. یه بخشی از بیانیه که منتشر شده به ایران اختصاص داره که کمیسریای عالی میگوید که ما مشاهده کردیم که این تاثیر برای دسترسی بر دسترسی به انواع امکانات پزشکی کاملا مشخصه و اینکه تعداد قابل توجهی از به اصطلاح پرسنل پزشکی در ایران هم به خاطر نداشتن اون امکانات لازم جان خودشون از دست دادن در مراقبت و رسیدگی به بیماران کرونا. درنچه از دید کمیسر عالی در اینکه تحریم ها تاثیر میذاره بر توان کشورها شکی وجود نداره برای مقابله با کرونا و خواستار این شدن که فوراً که کشورهایی که این تحریم ها رو گذاشتن تجدید نظر کنن، تعمیق کنن دست کم در کوتاه مدت تا اینکه امکانات پزشکی به این کشورها برسه. و تاکیدم کردن که ما باید حواسمون باشه که سقوط یا فروپاشی سیستم پزشکی یک کشور نقض صریح حقوق اولیه انسان‌ها در اون کشور هست، حق زندگی، و در نتیجه باید به عنوان یکی از حقوق اولیه و مهم و اساسی بهش پرداخته بشه، نگاه بشه. به همین جهت این فوریت ویژه داره که اجازه ندیم که به اصطلاح شبکه بهداشت یک کشوری فرو بپاشه زیر فشار تحریم ها و تعداد قابل توجهی از مبتلایان به کرونا. و همین جهت هم است که خواستار این شدن که این تحریم ها فعلا دست کم به صورت موقت تعلیق بشن تا اینکه این امکانات برسه به اون کشورها. و بعدم تاکید کردن که میدونیم که اگه یک کشور به تنهایی نتونه مقابله بکنه با کرونا، این محدود کشور نخواهد بود و به کشورهای دیگه سرایت میکنه. میدونیم که بهمن قبلا هم مقام های آمریکایی بارها و بارها گفتن که دارو و در واقع امکانات بهداشتی تحریم نیست. الان واکنششون چی هست به این موضوع؟ این تاکیدشون بر این موضوع رو در حرفای آقای پومپئو وزیر خارجه و دیگر مقام های دولت آقای ترامپ دیدیم، باز هم بر مواضع گذشتهشون پافشاری میکنن که ما اون دارو و مواد غذایی تحریم نکردیم، در برای کمک های انسان دوستانه بازه. و وقتی هم با این استدلال روبرو میشن که خب به خاطر تحریم ها معاملات بانکی تحت تاثیر قرار گرفته و نمیشه در عمل فرستاد این امکانات، ها اونها تاکید میکنن که به فساد و ناتوانی و عملکرد خود دولت ایران نگاه کنید. همین صبح آقای پومپئو یه توییت کرد که ببینید پزشکان بدون مرز رو هم ایران حاضر نشد اجازه بده که درش کار کنن. در اینکه از دید اونها اتفاقاتی شبیه به این کمک میکنه به این روایتشون که ببینید مسئله تحریم ها نیست، مسئله تصمیمای خود دولت ایران و حکومت ایران هست و مسئله فساد اونهاست. و البته مشخصه که از نوع واکنششون که متوجهن که یه مقداری فشارها هم در افکار عمومی هم در میان کشورهای متحده آمریکا افزایش پیدا کرده، یعنی کشورهای اروپایی مخصوصا هم کمک کردن، هم مخصوص به ویژه در مورد اون کمک وامی که ایران از صندوق بین‌المللی پول خواستن موضع متفاوت از آمریکا گرفتن که ما موافق این وامی. به همین جهت این که دولت آمریکا موازش تغییر نده شکی نیست، ولی مشخصه که یه مقداری هم متوجه افزایش فشار در افکار عمومی و بین کشورهای متحدشون هستن که این وضعیت ممکنه یه مقداری تقصیرش گردن اونها هم بیفته. متشکرم بهمن. بهمن کلباسی خبرنگار ما از نیویورک با ما. نگاهی دوباره داریم به مهمترین عناوین خبری این برنامه. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران از شهروندان خواسته از فردا برای سختگیری‌های بیشتر آماده باشند و گفته از موج بعدی سفرها جلوگیری می‌شود و پارک‌ها بسته می‌ماند. ویروس کرونا در خاورمیانه هم شیوع پیدا کرده. در نوار غزه متراکم‌ترین منطقه جهان دو مورد ابتلا شناسایی شده. در ادامه برنامه فعالیت‌های سالم در فضای آلوده به کرونا.
در افغانستان یک مهاجم مسلح صبح امروز وارد عبادتگاه سیک ها در کابل شد و دست کم 25 نفر را کشت و 8 نفر را زخمی کرد. گفته شده همه کشته شدگان سیک هستند، از جمله شماری کودک و زن. داعش مسئولیت حمله را به عهده گرفته. دولت افغانستان، سازمان ملل متحد و شماری از کشورها از جمله هند حمله را محکوم کردند. علی حسینی از کابل گزارش می‌دهد. حمله مرگبار به عبادتگاه سیک ها 6 ساعت دوام یافت. ساعتها نگرانی گریبانگیر سیک های دیگری بود که بیرون از عبادتگاه بودند. تلفن به دست و منتظر صدای نزدیکان و دوستان از یک طرف و صدای تیراندازی از طرف دیگر. حمله صبح امروز زمانی که سیک ها در حال انجام مراسم دینیشان بودند رخ داد. سوبتی 6:15 یا 6:30 موتورشی اون طرف یا موتور سوپر کشتیم پایین شد، ساعت شد اونجا 4-5 نفر پایین شد. ما اونجا پوچ درم فرمی داشت بارسن داشت نان هستن پوچ اونجا داشت نان رو باید ما نان پسکن رو شروع کردیم. یک چند دقیقه بود یک فایر پراگرانه منفرج فایل شده یک چند فایر منفرج شده تق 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 بازاز دیگه شروع جوال یک روکی سرشنی بوده خیلیم بازاز دیگه شروع شما. در این منطقه علاوه بر عبادتگاه سیک ها، شماری از آنها در آنجا زندگی می کردند. تنها عبادتگاه نیست، افراد غیر نظامی هم در اینجا زندگی می کنند. کودکان، زنان و مردان همه ایشان اینجا زندگی می کنند. گفته می شود که حدود 150 نفر هستند. همه ایشان سیک. یکی دو خانواده مسلمان هم با آنها زندگی می کنند. اریندر سینگ، آموزگار مکتب سیک ها، به بی بی سی گفت که تمام اعضای فامیلش کشته شدند. دخترش، همسرش و پدرش. وزارت داخله گفته نیروهای امنیتی توانستند 80 نفر را نجات دهند. زنان، کودکان و مردانی که ساعتها در فضایی از ترس و دلهوره به سر بردند، در یک قدمی مرگ. حمله امروز یک حمله تروریستی بود، که از سوی دشمنان مردم افغانستان انجام شد. در این حمله 25 تن از هموطنان ما جان باختند، 8 تن زخم برداشتند و در مراحل نخست حمله بیش از 80 تن از گیرماندگان توسط نیروهای امنیتی ما از ساحه کشیده شدند. حدود دو سال پیش هم هیئتی از سران سیک ها در شهر جلال آباد هدف حمله مرگباری قرار گرفتند. 19 نفر کشته شدند و 21 نفر زخمی. هندوها و سیک ها قرنها در افغانستان زندگی کردند. پیش از دهه 70 250 هزار خانواده بودند. حالا کمتر از 100 خانواده‌اند. صدای عبادت آنها روز به روز در افغانستان کمتر شده. طعم تلخ جنگ و تبعیض بلای جانشان بوده. علی حسینی، بی بی سی، کابل. زیا شهریار که خبرها رو دنبال کرده با ماست در لندن. زیا، کمی در مورد این حمله بیشتر با ما بگو. در تمام دنیا به نظر میاد که به خاطر کرونا به نوعی آتش بس ناگفته برپا شده، ولی در افغانستان شاهد این حمله بودیم. متاسفانه یک حادثه بسیار وحشتناک بود که امروز در کابل اتفاق افتاد، در یک موقعی که افغانستان روزهای فوق العاده دشوار تجربه میکنه و اختلافات سیاسی و جنجالایی که جریان داره، مخصوصا بحران کرونا. این حمله یک بار دیگه به حساب نشان داد که همچنان ناامنی بزرگترین چالش افغانستان است و تعداد زیاد از سکه ها کشته شدن. اینا یک گروه بسیار کوچک اقلیت هستند که سالهاست تحت این قسم حملات قرار داشتن. گروه موسوم به دولت اسلامی داعش مسئولیت گرفته، ولی در افغانستان تردیدهای زیاد وجود داره که واقعا پشت حمله و حملات که گروه های مذهبی اقلیت هدف قرار میده کی هست. مردم به شدت نگران هستند. در برابر سکه ها و هندوها در حقیقت مثل نسل‌کشی، یک روند نسل‌کشی جریان داشته در سال گذشته. ده ها رهبرای سکه ها و هندوها در حال دیدار به رئیس جمهوری افغانستان هدف حمله قرار گرفتن، کشته شدن و تعدادشان بسیار کم مانده در افغانستان، تعداد زیادشان فرار کردن. یک حادثه بسیار تلخ و
واکنش های زیاد داشتن. زیاد در مورد اقلیت سیک‌ها که صحبت میکنیم، برای بسیاری حتی به نظر عجیب میاد که بعد از این همه سال خشونت مذهبی که در افغانستان شاهدش بودیم به خاطر مسائل این چنینی، چطور هنوز اقلیت‌ها به این شکل در افغانستان هستن. اقلیت‌های دیگری هم هستن در افغانستان با جمعیت مشابه که ممکنه خطرات اونها رو تهدید بکنه. سیک‌ها و هندوهای افغانستان که در خط هر دوی از اینا در افغانستان مثل یک جامعه مشابه و اقلیت در نظر گرفته میشه، سالهای سال حتی صدها سال بوده که در افغانستان زندگی کردن، بیشتر مشغول تجارت بودن، از شبه قاره هند تعدادشان آمده بودن و در سالهای در دهه 70 خورشیدی در جنگ‌های داخلی کابل اینا بسیار متضرر شدن. وقتی که گروه های مجاهدین وارد کابل شدن، زمین‌هایشان و خانه‌هایشان غصب شد و بعد از او در سالهای اخیر بسیار زیاد تحت فشار بودن. تعداد بسیار کمشان مانده، حدود چند هزار نفر از این که در سالهای مثلا دهه 90 میلادی تا 20 هزار نفر، تا 20 هزار خانواده جمعیتشان بود در افغانستان. دیگر گروه های اقلیت دیگه مذهبی که غیر مسلمان باشن نیست در افغانستان. گروه های بعد بحث گروه های سنی و شیعه است که شیعه ها هم بعد از سیک ها و هندوها هدف شدیدترین حملات گروه موسوم به دارستان داعش قرار داشتن. متشکرم زیاد شهریار، خبرنگار ما از لندن گزارش بود. اگر شما هم در قرنطینه حوصله‌تون سر رفته، مطمئن باشید که شما تنها نیستید. حوصله همه از جمله ستاره‌های ورزش، موسیقی و سینما هم سر رفته. همه دنبال راه‌هایی هستند که توی خونه‌هاشون فعال بمونن. چند تا از اونها رو کنار هم گذاشتیم تا به شما نشون بدیم. ضمناً متشکریم که در این وضع قرنطینه تصمیم گرفتید ما رو در بی بی سی فارسی تماشا کنید. Let me see you dance and shake and whine.